دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش یکی از خوش‌عطرترین و اصیل‌ترین غذاهای ایرانی رو داریم. خورش قرمه سبزی خوزستانی. این غذای محبوب با طعمی دلچسب دل هر کسی رو میبره. پس اگه دوست دارید راز عطر و طعم این خورش رو بدونید، تا انتهای ویدیو همراه من باش. مواد لازم: گوشت، لوبیا چیتی، سبزی قرمه، پیاز، شنبلیله خوش، تمر هندی، لیمو عمانی، پودر سیر، نمک، زردچوبه، ادویه کاری و فلفل سیاه هستش. من اندازه های دقیق مواد و نوع سبزی رو داخل دیسکریپشن براتون نوشتم. و حالا پیازی که داریم من به صورت اسلایسی ریزش کردم و شما حتی میتونی پیاز رو به صورت نگینی ریز بکنی، فرقی نمیکنه. و داخل قابلمه من کره حیوانی ریختم. شما از هر نوع روغنی که دوست دارین میتونین استفاده بکنید. و بعد از اینکه داغ شد، پیازی که دارم و بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا پیاز کاملا تف بخوره. همین اول ویدیو هم میگم دم خوزستانیای عزیزمون گرم با این خورش قرمه سبزی فوق العاده خوشمزه شون که واقعا بی‌نظیر بود. و بعد از اینکه دیگه پیاز کاملا تف خورد، حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم: زردچوبه، ادویه کاری، فلفل سیاه و پودر سیر. هم میزنم و میذارم تا ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه. ببینید، شاید بعضی از عزیزان بگن که میشه از سیر تازه هم استفاده کرد. تو رسیپی اصلیش پودر سیر بود و به نظر منم اگه از پودر سیر استفاده بشه خیلی بهتره. و بعد از اینکه دیگه ادویه ها تف خوردن، حالا گوشت رو بهش اضافه میکنم و بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این خورش قرمه سبزی خوزستانی به این روش درست کنی که مطمئنم هر کی بخوره عاشقش میشه. و بعد از اون هم میزنم و میذارم تا گوشت یه تفتی بخوره. همین که گوشت کمی تغییر رنگ داد کافیه، نیازی به سرخ کردن بیش از حد نیستش. در مورد سبزی قرمه سبزی، ببینین اگه سبزی تازه داشتید حتما سبزیتون رو تفت بدید و تفت بیش از حد هم ندید که رنگ سبزیتون خیلی سیاه و تیره بشه. و بعد از اینکه تفت دادید، حالا به قرمه سبزیتون اضافه میکنید و من سبزی فریزری استفاده کردم و لوبیا چیتی هم بهش اضافه میکنین و آب جوش میریزین و میذارین دیگه قرمه سبزی کاملا جا بیفته. ببینید زمان پخت این قرمه سبزی هم 4 ساعت با حرارت کمه و بعد از 4 ساعت دیگه آماده است. و دیگه من اینجا آب اضافه میکنم و بعد از اینکه به جوش اومد میذارم تا گوشت و حبوبات کاملا بپزه. و بعد از اینکه دیگه این مواد کاملا پخته شد، 1 ساعت آخر ما لیمو عمانی رو بهش اضافه میکنیم. ببینید لیمو عمانی رو چند تا سوراخ بکنید و داخل آب جوش بریزید، به مدت 2 ساعت بذارید باشه تا ترخی لیمو عمانی کاملا گرفته بشه. و نمک هم بهش اضافه میکنم. ببینید تمر هندی، هرچه تمر هندیتون تیره تر باشه رنگ خورشتتون هم تیره تر میکنه. چاشنی اصلی این خورش هم همین تمر هندی هستش و من تمر هندی رو چون دونه داشت صاف کردم و بعد از اون به خورش اضافه کردم. شنبلیله خشکم بهش اضافه میکنم، هم میذارم تا همه این مواد با همدیگه مخلوط بشن و حتما از شنبلیله خوش استفاده بکنید که خیلی بهتره. و بعد از اون دیگه میذارم تا این خورش کاملا جا بیفته. راستی من منیره هستم، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اگه تا الان کانال رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشم سابسکرایب کنید و برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. این هم از خورش قرمه سبزی خوزستانی ما. امیدوارم درست کنید، در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. مرسی از همراهی همیشگیتون. تا یه خوشمزه دیگر، بدرود.